بخشیده به 34مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در مرکز تعلیمی شعبه منطقوی بانک ملی تاجیکستان واقع در شهر گلستان ولایت سوخت 24مین مسابقه عنعنوی عاید به فوتبال خرد بین تشکیلات‌های قرضی ولایت سوخت آغاز گردید. در مراسم افتتاح این چهاربینی ورزشی رئیس کمیته تدارکات مسابقه رئیس شعبه منطقوی بانک ملی تاجیکستان نوروز ولیوف ضمن برآمد خود از توجه و غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصاً پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت فدراسیون فوتبال کشور محترم رستم امامعلی جهت دستگیری ساحه ورزش خاصه نمود فوتبال یادآور شده قید نمود که نتیجه همین توجه و دستگیری ها بود که امروز در برابر دسته های کسبی ساکنان سرشمار کشور به طرز حیات سالم رو آورده منتظم به ورزش از جمله فوتبال مشغول می‌گردند. ذکر گردید که با جانبداری از سیاست پیش گرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مسابقه های فوتبال در قلمرو کشور با جلب وسیع دوستداران فوتبال گذرانیده می شوند. 24 سال می شود که با تشبث و دستگیری راهبران تشکیلات های قرضی ولایت سوخت نیز مسابقه فوتبال گذرانیده شده ایستاده است. هدف از تشکیل و گذراندن چنین مسابقه پیش از همه جلب بیشتر کارمندان تشکیلات و مؤسسه ها به ورزش، زیاد نمودن محبت آنها به ورزش، ترغیب طرز حیات سالم و مستحکم نمودن دوستی و رفاقت می باشد. بخشیده به استقلالیت جمهوری تاجیکستان با تشبث شعبه منطقوی بانک ملی تاجیکستان در شهر خوجند همه ساله گذراندن چهاربینی مسابقه فوتبال بین تشکیلات های قرضی ولایت سوخت گذرانیده می شود که این امکان می دهد که همه کارگران نوابسته به شغل ورزیدن به کارهای کسبیشان به ورزش مشغول شوند و طرز حیات سالم را به خود پیشه کنند. به این وسیله زیادشوی صفی دوستداران فوتبال زیاد میشد و شغل ورزیدن کارمندان تشکیلات های قرضی به فوتبال و دیگر نمودی ورزش ها زیاد شده ایستاده است. تمام این چهاربینی ها، تمام مسابقات ها با تشبث فدراسیون فوتبال تاجیکستان گذرانده شده ایستاده است و دستگیری محض راهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان فدراسیون فوتبال ولایت سوخت در این چهاربینی ها بسیار سهمی نظارت دارد. مسابقه عنعنوی عاید به فوتبال بین کارمندان تشکیلات و مؤسسه و جماعت و محله ها فوتبال رشد و رواج یافت. در موسم امساله این مسابقه 16 دسته توحید بانک، عزیزی مالیه، الف بانک، بانک سرمایه‌گذاری قرضی تاجیکستان در زیرگروه ا، ایمان اینترنشنال، دوشنبه سیتی، بانک بین المللی تاجیکستان و سپیتامین بانک در گروه ب، اسخطه، متین، اروند، هما در گروه اس، شعبه منطقوی بانک ملی تاجیکستان، امانت بانک، دسته یکچین و اوریون بانک در گروه د بین هم واخوری دایر می نمایند و غالبان این گروه ها به دور 1/8 نهایی راه می یابند. واخوری های 1/8 نهایی و 1/4 نهایی مسابقه تا سنه 18 سپتامبر ادامه می یابند. باعث خرسندی است که امروز ها با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت امامعلی رحمان و رئیس فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی مسابقه فوتبال بین تشکیلات های قرضی در تاجیکستان برگزار کرده است. ما کارمندان تشکیلات های قرضی از این اقدام پیش گرفته خیلی خوشنود هستیم. ما می‌خواهیم که آینده این گونه مسابقه ها بسیارتر شود. ما اومده با این چهاربینی ها اشتراک نموده ملکه مهارت خود را نشان دهیم. دیدارهای نهایی و نیم نهایی مسابقه سنه 19 سپتامبر در ورزشگاه شعبه منطقوی بانک ملی تاجیکستان بین دسته‌های بهترین جریان گرفته غالبان و جایزه‌داران مسابقه معین و قدردانی کرده می‌شوند.